روز جهانی پیشگیری از سرقت ادبی. در جهانی که نوآوری و خلاقیت زیربناهای اصلی پیشرفت محسوب می‌شوند، سرقت ادبی را می‌توان یکی از مخرب‌ترین تهدیدها علیه اصالت دانش و فرهنگ دانست. روز جهانی پیشگیری از سرقت ادبی فرصتی است تا بار دیگر این حقیقت را مرور کنیم که اندیشه اگرچه ذاتاً برای گسترش آگاهی و تکامل بشری خلق شده است، اما این امر هرگز به معنای نادیده گرفتن حقوق پدید آورنده و مشروعیت بخشی به تصرف غیرقانونی آثار فکری نیست. از این رو ضرورت حفظ و صیانت از آثار حوزه اندیشه ضروری می‌نماید تا آثار مذکور از گزند حملات وحشیانه مغول‌ها و تاتارهای این حوزه مصون و در امان باشد. در همین راستا کنوانسیون برن 1886 به عنوان یکی از قدیمی‌ترین و معتبرترین اسناد بین‌المللی از حقوق مؤلفان در برابر چنین تعرضاتی حمایت کرده و کشورها را ملزم می‌کند که با اجرای قوانین سختگیرانه از آثار علمی، فرهنگی و هنری محافظت کنند. در این میان مکتب عرفان کیهانی حلقه با دقت و حساسیت ویژه‌ای رعایت قانون کپی رایت را دنبال می‌کند، چرا که در سالهای اخیر با سرقت‌های سازمان یافته و هدفمند از آموزه‌های خود مواجه بوده است. دامنه این سرقت‌ها به حدی گسترده بود که سارقان در برابر دیدگان میلیون‌ها شاگرد و دانش‌پژوه به سوء استفاده آشکار پرداخته و با گستاخی تمام پا را فراتر گذاشتند، تا جایی که برای نخستین بار در تاریخ عرفان و اندیشه مستقیما بنیانگذار آن را تهدید کرده و اعلام داشتند که نه تنها آثار به سرقت رفته را باز نمی‌گردانند، بلکه همچنان از منافع مالی و غیر مادی آن بهره خواهند برد. یعنی انقدر ناجوان مردانه برخورد میکنند که آدم حیران میمونه که این آدمایی که به ظاهر هم حتی خیلی هاشون تحصیل کردن چطور در واقع در روز روشن مبادرت به سرقت میکنن. یعنی ما در واقع سارقینی داریم، کراوات دارن، سواد دارن و به اصطلاح دزدی و سرقتی نیست که صرفاً از دیوار مردم بالا برن، خب مال مردم رو ببرن. این هم یه جور در واقع سرقته. این هم حتی خب یکی از بدترین نوع سرقت هاست. حالا در غرب بدترین نوع سرقت نقض کپی رایت، نقض مالکیت معنوی. برداشت‌های سطحی و منفعت طلبانه از مفاهیمی همچون اندیشه مهم است نه صاحب اندیشه و پرواز را به خاطر بسپار پرنده مردنی است، زمینه ساز یکی از مخرب‌ترین اشکال سرقت فکری می باشد. همه برای در واقع این بوده که این مکتب تصاحب بشه. حالا چرا؟ به دلیل اینکه این مکتب قابلیت عملی داشته، عرفان عملی داشته. هیچ کس نمیره تو کار شیخ اشراق دست ببره چون پولی از توش در نمیاد، ولی از عرفان حلقه به دلیل اینکه میتونن در عرصه اجتماع استفاده عملی در همه زمینه‌ها بکنن. خب خیلی مشتاق داره و خیلی از افراد میخوان که با رساله ما برای خودشون رساله بنویسن و با این سوار این قضیه بشن، مسائل خودشون رو جا بندازن، اینو ببرن اسمشو عوض کنن. باید توجه داشت که سرقت ادبی تنها به کپی برداری از متن محدود نمی شود، بلکه در اشکال مختلفی بروز می کند که شناخت آنها می تواند به پیشگیری از این معضل و مقابله مؤثر با آن کمک کند. برخی از مهمترین انواع سرقت ادبی عبارتند از سرقت ادبی از منابع، سرقت ادبی با بازنویسی، سرقت ادبی جهانی، سرقت ادبی مستقیم، سرقت ادبی موزاییکی، سرقت ادبی ایده، سرقت ادبی تصادفی، سایه نویسی و غیره.
حفاظت از آثار فکری و معنوی یک دغدغه حقوقی نیست، بلکه رسالتی اخلاقی است که به پاسداری از حقیقت و جلوگیری از تحریف و انحراف منجر می شود. تنها از طریق آگاهی، مسئولیت پذیری و تعهد به اصول اخلاقی و قانونی است که می توان از تکرار این جنایت خاموش جلوگیری کرد. هرچه سعی میکنیم که افراد خراب نکنن این زمینه رو، اشخاص اجازه بدن که آیندگان هم از این موضوع استفاده بکنن، اجازه بدن اون خلوص و اوریجینال بودن و دست نخوردگی موضوع حفظ بشه. این حق آیندگانه و این حق خود من هست که آنچه رو که بنده ارائه دادم همون حذف میشه. این میخوایم اسمشو کپی رایت بذاریم، میخوایم اسمشو هر موضوعی که میخوایم بذاریم این کار رو بکنیم.